سلام بچه ها، آمدیم به بازی GTA. اشکان اپیک هستم. امیدوارم این ویدیو خوشتون بیاد. الان میخوایم به یه بار مواد مخدر بزنیم. زانتیا داده شده برش. الان صفحه بد شده بچه، ببخشید. بچه اگه بخواین سری بعد با CB 1300 دارتون میرم دور دور. حتما دنبالم بکنین، لایک و کامنت یادتون نره. حمایتمون کنین. پارت اولی که میخوام براتون بذارم. انداختم زیر زانتیا، دارم گازش میگیرم. باشه من اصلا رانندگی خوب نیست که منو نگاه نکنه. گازش بگی میتروجن اصلا حال کن. زانتیا چی میندازم؟ بچه فقط میخوام بپوپونیم این پارت اول من. بچه من بجز GTA فیلم های دیگه حتما براتون میذارم. مثلا تو کامنت ها بگین چه بازی هایی برم. ماینکرافت هست، کالاف هست، الان همه چی براتون میارم. الان GTA آنلاین نمیبینی؟ آره الان میخوام برم خونه ویلام. یه ویلای خفنی دارم مثلا بچه ها، شخصیه. حالا اول دیگه باره قاچاقی بزنید، فقط پلیس نبود ما. و دوباره میگم حتما کامنت ها رو بپوپونی که ببینی چیا بودم. لایک و فالو هم یادتون نره. لایک فالو چیز ازتون کم نمیکنه با یک کامنت فالو. بعد شما خودم نمیگم مثلا زانتیا بده ها، نمیگم بد نیستا. خب کلا میگم الان برای پیچ زانتیا خوبه. مثلا قدرت پیچ داره، فرقا داره. من گفتم به خاطر همین زانتیا بردارم برای قاچاقی، چون که من برای پارتای بعد از 405 جا پارس هم استفاده میکنم حتما. حالا چه بخواه پارس یلیکس باشه، 405 یلیکس باشه، هرچی باشه گفتیم پارت اول رو با زانتیا شد. تیم فای همیشه هست. که بازی محبوبی که من خوشم میاد یکی مثل GTA. واقعا بازی خیلی خفنیه. بچه ها الان اومدیم سراغ بار عزیزمون که ببینیم میخواین چیکار. فقط حواسمون باشه که پلیس نبیندمون. بچه ما اینجا مخفی کردیم که پلیس ها نفهمن. بچه ها کوله رو بزنم اسلحه.
بچه یه باگی داره صندوق از داخل باز نمیشه. بچه باید بریم فرودگاه خالی کنیم. کم در حتما به این دقیقه کامنت تا دیگه چه بازی بکنیم. یکی از بازی محبوبی که دوست دارم، یکی کالاف واقعا خیلی دوستش دارم، یکی دیگه هم ماینکرافته. بچه ها با شما اگه بخوایم میتونید کالاف آیدیتون رو داخل کامنت ها بذارید، حتما میزنم. مثلا ترمز کار من نیست. جاده خلوتی بس که همیشه اینجوری بود. بچه اگه دوست داشتیم میریم مثلا پلیس میشیم، چیزای مختلف، فقط شما تو کامنت ها درخواست بدید. چه خلوت خدا، الان خلوت حتما با بقیه هم میریم بعدن. وای خورم دیوار. مثلا رانندگی من درجه که بای بای بای. زانتین گوچ خب بچه ها من ببخشید یه جای گیر افتادم، کات کردم ویدیو رو. حالا رسیدیم فرودگاه، رفتم سر راه یه ترمیگای ماشین کردم. واقعا پول زیاد افتیده دستم. لایک کن. الان هم دوباره تصادف کردن دیگه، واقعا لایک کن. اگه برعکس شده من حالیم نمیشه. این دفعه رو کن دیگه. من فکر نمی‌کردم اینور باشه. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن، بار دیگر عرض تشکر دارم. حاجی چرا؟ دکمه لوبستم. بچه‌ها اینجا اوه یه پسری با ادبی اینجان، میخوایم کتک کاری کنیم. بزنم به در رفت زانتی خودم اون نشد. خیلی های زانتی ها رو ندارم. وای پول افتید پاچه. وای چقدر کار برم. یه کامنت برام بذار
چجوری پول در بیارم؟ مثلا ماهر نیستم، باید قاچاق بلدم. یه راه میتیره آنلاین به من بگی من هم کار راننده بودم، درآمدش خوب باشه، نه بگی تاکسی راننده، تاکسی همون بلده. قاچاق کشیدم. بچه باره رو آوردیم. بعد گوشت بود گوشت. بیا بذاریمش. کجا بذاریمش؟ بچه ها پول رو بعدا میگیرم، الان فقط مهمش اینه که بار روشه. بچه ها یه بار داشتم خودم تنهایی بازی میکردم، اصلا خیلی عجیبه. منم بردم هیشکی نبود، یادم پلیس با هیپسه جلوم گرفت. اصلا شانس ندارم. من حالیم نمیشه، فقط آخرین باره. خب بچه ها تموم ویدیو میکنیم. امیدوارم خوشتون اومد از این ویدیو قشنگ. حتما منو فالو کنین و کامنت بذارین که برای بازی های دیگه لایک و کامنت دوباره میگم فراموش نشه. بچه ها میخوام یه کار کنم، میخوام خودکشی کنم.